بسم الله الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته من کردن از دشنام باد و به قضا راضی بودن دلیل اول از عبی ابن کعب رضی الله عنه روایت است که رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمودند باد را دشنام ندهید اگر چیزی ناگواری از آن دیدید این دعا را بگوید بار الها ما خیر این باد و خیر آن چی در آن هست و خیر مأموریت را که دارد می خواهیم و از بدی این باد و از بدی آن چی که در آن هست و از بدی مأموریت که دارد به تو پناه می بریم حدیث با روایت امام ترمذی حدیثی صحیح دشنام باد بر بیان است که در دشنام دهر گذشت و مؤلف این را اینجا تنها آورد برای بسیار واقع شدنش از نهی از لعنت دشنام عموماً آمده است پیامبر صلی الله علیه و سلم فرمودند مؤمن تعنزن لعنت کن بدرفتار و دشنام ده نیست و پیامبر صلی الله علیه و سلم فرمودند لعنت کنندگان در روز قیامت شفاعتگر و شاهدها نمی باشند و در دشنام مسلمان پیامبر صلی الله علیه و سلم فرمودند دشنام مسلمان فسق و کشتن آن کفر است و در دشنام مردگان پیامبر صلی الله علیه و سلم فرمودند مردگان را دشنام ندهید زیرا آنها رسیدند به سوی چیزی که پیش فرستاده بودند و در دشنام حیوانها پیامبر صلی الله علیه و سلم فرمودند شطوری که بر آن لعنت شد با ما هم سفر نشود و در دشنام تب رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمودند تعب کردن را دشنام ندهید اکنون مسئله های این موضوع یکم از دشنام باد من نبودند یعنی برای حرام بودن آن زیرا دشنام باد دشنام کسی است که آن را آفریده و فرستاده است دوم رو آوردن به دعا و سخنان نیک هنگام مشاهده چیزی ناگوار از جمله این که بگوید ای الله من تو را میپرسم و با اسباب حسی چنگ زند مانندی از شر آن به دیوار پناه بردن سوم بیان این که باد امر شده است چهارم باد گاه با کار خیر و گاه با کار بد امر می شود خلاصه این که بر انسان واجب است که بر قضا و قدر الله اعتراض و ناراضگی نکند و آن را دشنام ندهد و برای امر کونی او تسلیم شود همچنین واجب است که برای امر شرعی او تسلیم شود زیرا این مخلوق ها هیچ کاری کرده نمی توانند مگر به امر الله سبحانه و تعالی السلام علیکم و رحمت الله و برکاته